This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 26. 1. در کلاس ما 3 ردیف صندلی است. ردیف جلو، ردیف وسط و ردیف عقب. 2. جلو هر صندلی یک میز کوچک است. 3. پشت هر میز یک صندلی است. 4. میز معلم جلوتر از همه میز هاست. 5. معلم پشت میز خودش می نشیند. 6. تخت سیاه پشت سر معلم و روبروی شاگرد هاست. 7. وقتی که معلم می نشیند رویش به طرف شاگردها و پشتش به سمت تخت سیاه است. 8. در عقب کلاس پشت سر شاگردها و روبروی معلم یک قفسه کتاب است. 9. این کلاس 2 در دارد. در ورودی و در خروجی. در ورودی در قسمت جلو نزدیک تخت سیاه و در خروجی در قسمت عقب نزدیک قفسه و پشت سر شاگرد هاست. 10. روبروی هر در یک پنجره است. 11. روی دیوار سمت راست بین 2 در یک نقشه ایران دیده می شود. 12. مجید همیشه در ردیف جلو می نشیند چون چشمش ضعیف است. 13. اکبر امامی کنار مجید در ردیف جلو و روبروی معلم می نشیند. 14. رضا علوی هم کنار مجید در ردیف جلو می نشیند. 15. صندلی بیژن در عقب کلاس جلوی قفسه کتاب کنار در خروجی است. 16. محسن بین مجید و حمید در ردیف جلو می نشیند. 17. صندلی یوسف کنار صندلی بیژن است. 18. یوسف بین بیژن و پرویز می نشیند چون با هم دوست هستند. 19. معلم در کنار تخت سیاه روبروی شاگردها می ایستد و به آنها درس می دهد. 20. همه شاگردها سر ساعت به کلاس می آیند و پشت میزهای خودشان می نشینند.